بسم الله الرحمن الرحیم و به این نستعین. سلام عرض می‌کنم خدمت شما دانش آموزان و همراهان وبسایت بالینیامانی.com. امروز قصد داریم تا با ادامه سلسله مباحث دوره‌های زبان انگلیسی کنکور درس 2 زبان 12 رو ضبط کنیم. خب همونطور که در درس‌های قبلی و وبینارهای قبلی بهتون توضیح دادم، هر درس ما شامل یه دونه مپ هست، یعنی نقشه خودش رو داره هر درسی. مثلا lesson 1 sense of appreciation، درس 1 حس قدردانی، حس قدرشناسی، از صفحه 15 بود تا صفحه 41. ما آماده میشیم برای درس، مکالمه ها، new words and expressions و چیزایی که در جلسات قبل توضیح دادم. مثلا ما جلسات قبل کلمات جدید و اصطلاحات جدید رو کار کردیم. توی در واقع ریدینگ هامون اومدیم که respect your parents رو یاد گرفتیم، question generation رو یاد گرفتیم، تو vocabulary development collocations رو یاد گرفتیم، تو grammar passive voice رو یاد گرفتیم و سوالات دوم سوالی رو. خب جلسه امروزمون در مورد چی هست؟ من اجازه بدین این چیزا رو پاک کنم که از اول چیز بشیم، راحت‌تر بتونیم انجام بدیم کارمون رو. اوکی. سری سیستم رو هم تنظیم می‌کنم. خب در درس امروز ما چی یاد میگیریم؟ آماده میشیم برای درسمون. Introduction to the lesson. اوکی. Conversation، مکالمه. Talking about dictionaries. صحبت کردن در مورد فرهنگ لغت ها. اوکی. New words and expressions. کلمات جدید و اصطلاحات جدید. Learning vocabulary of reading. یاد گرفتن واژگان ریدینگ. اوکی. Reading. How to use a dictionary. چگونه از یک دیکشنری استفاده کنیم. Reading strategy. استراتژی یاد خوندن. هایلایت کردم. مثلا این کاری که الان من دارم انجام میدم، رو اون چیزایی که مهم است رو هایلایت میکنم. Reading comprehension. درک مطلب که سوالات درک مطلب رو اونجا بهتون میدن. Vocabulary development. توسعه واژگان. بچه ها یکی از مهمترین عامل یادگیری زبان توسعه واژگان هست. مثل فیزیک میمونه. شما فرمول رو یاد گرفتید، باید بتونید جایگذاری بکنید. حالا باید بتونید چی رو جایگذاری بکنید توی این گرامر، چی رو درست جایگذاری بکنید که با عقل جور در بیاد. شما ممکنه یک عدد اشتباهی رو در فرمول انرژی جنبشی جایگذاری بکنید که منجر به یک نتیجه اشتباه بشه. چی رو باید در این فرمول جایگذاری بکنم، توی گرامر جایگذاری بکنم که بتونه به نتیجه درست منجر بشه. پس باید تو توسعه واژگانتون خیلی دقت بکنید. گرامر همون فرمول ها هستن بچه ها. relative clauses. عبارت های موصولی، عبارت های وصل کننده. بله، عبارت های وصل کننده. see also. همچنین ببینید جملات شرطی نوع 2. اگر جملات شرطی های قبلی رو یاد نگرفتید، من بهتون توصیه میکنم که برید حتما دوره های قبلی رو ببینید تا بتونید با استفاده از اونها جملات شرطی نوع قبلی رو یاد بگیرید. نوع‌های 1 و 2 رو یاد بگیرید. اجازه بدید من وبسایت رو بالا بیارم. ببینید بچه‌ها، اینجا تو دوره های اتاقای بحث و گفتگو، تو دوره زبان انگلیسی، تو دوره زبان 11 اینجا میتونید قشنگ کاملا وارد دوره بشید و فایل های مختلف رو برای خودتون دانلود بکنید ازشون استفاده بفرمایید. اوکی. مثلا تو دوره زبان 10 هستن که فایل های مربوط به جملات شرطی باشن. هر جلسهش رو هم میتونید برای خودتون به صورت جداگانه دانلود کنید. خب این از این. Listening and speaking. Talking about imaginary situations. صحبت کردن در مورد موقعیت های فرضی. Writing.
پاراگراف. بچه ها رایتینگ، شما در هر رشته ای برید، خب هر رشته ای برید، نه اینکه بگم حتما ازتون زبان انگلیسی میخوان، رایتینگ رو ازتون میخوان. رایتینگ رو ازتون میخوان. شما باید بلد باشید یه پاراگراف خیلی خوب بنویسید که انسجام داشته باشه، اینتروداکشن داشته باشه، معرفی داشته باشه. باید بتونید یه همچین پاراگرافی بنویسید که بتونید خواننده خودتون رو متقاعد کنید که فلان فرضیه شما درسته. اوکی؟ What you learned، چیزی که شما یاد گرفتید. Review lesson 2، مرور درس 2. این که میگید what you learned در کنکور حذف شده، آقا این اصلا قابل فهم نیست. What you learned یعنی چیزی که شما یاد گرفتید. خب چیزی که شما یاد گرفتید همون در کنکور میاد دیگه. What you learned معنیش رو خودشه، چیزی که شما یاد گرفتید. در کنکور نگید که what you learned حذف شده نمیاد. what you learned حذف شده قسمتش، ولی یعنی اون چیزی که شما خودتون یاد گرفتید. پس اون چیزی که شما یاد گرفتید در کنکور میاد. Review lesson 2، مرور درس 2. Okay, so let's get down to the business of the second lesson number 2. So we go to lesson number 2. Okay, here we go. So lesson 2. Look it up. بگرد دنبالش، پیداش کن. Look it up. افعال جدا شدنی بچه ها. افعال جدا شدنی. Look up جدا شده، یه ایت اومده وسطش. بذار بهتون بگم اینجوری، مثلا وایت بورد من بیارم. وایت بورد. خب بورد من تا آماده میشه من یه سری توضیحات رو بدم. خب look it up، بگرد دنبالش. بگرد دنبالش. دنبال چی؟ دنبال لغت بگردیم. البته این صفحه نارنجی من به طراحان کتاب پیشنهاد نمیکنم که این صفحه نارنجی داشته باشن، چون چشم رو میزنه موقع خوندن و اذیت میکنه. اوکی بچه‌ها، من دوره های تست زنی رو هم حتما کار میکنیم. اجازه بدید که من این دوره رو به صورت کامل ضبط کنم که دوره های تست زنی رو هم حتما با هم دیگه پیگیری خواهیم کرد. Interesting facts، واقعیت های جالب. The first Persian dictionary، اولین دیکشنری فارسی was compiled. compile شد. compile یعنی چی شد؟ جمع‌آوری شد. around 1000 years ago، حدود 1000 سال پیش. around 1000 years ago. Okay, that's right. compiled جمع‌آوری شد. compiled جمع‌آوری شد. البته خودش همون فعل گذشته، این گذشته compile. compile جمع‌آوری شد. compiled جمع‌آوری شد. Okay, around 1000 years ago، حدود 1000 سال پیش. The largest dictionary in the world took 134 years to complete. The largest، بزرگترین دیکشنری جهان، بزرگترین دیکشنری جهان طول کشید چقدر؟ 134 سال طول کشید که کامل بشه. to complete. complete یعنی کامل شدن. from 1864 to 1998، از سال 1864 تا سال 1998، حدود 100 سال، 134 سال طول کشید که کامل بشه. Okay, around 4000 new words are added to the English dictionary every year.
حدود هر روز، هر سال، چیز میگه هر سال every year، میگه یعنی هر سال every year، هر سال. میگه around حدود 4000 کلمه جدید اضافه میشند. added اضافه میشند to the English dictionary به انگلیسی زبان انگلیسی، به دیکشنری زبان انگلیسی هر ساله. هر ساله. The size of the smallest dictionary in the world اندازه کوچکترین دیکشنری در جهان is about 27 to multiple 18 millimeters which needs to be read with a magnifying glass. میگه اندازه کوچکترین دیکشنری در جهان حدود 27 در 18 میلیمتره که لازم خونده بشه با یک عینک، با یک ذره بین، از این عینک هایی که درشت می‌بینید، ذره بین عینک های، یا میشه عینک های درشت بین. خب read it as 27 by 18 millimeters. میگه اینو اینجوری بخونید که البته این یک روششه. روش دومش هم میشه نگاه کنید ببینید بچه ها. الان من اینو ادیت کنم. خب نشون. اوکی. "27 multiple 18 millimeters", 27 by 18 millimeters. یه روشش اینه که بگیم 27 ضرب در 18 میلیمتر. یه روش دومش اینه که میگیم 27 در 18 میلیمتر. این بالا ضرب بود، اینجا در بود. خب فرق میکنم با دو تا روشش هم بیاری درست. So the first picture is about a girl who is using a dictionary to find new words and expressions. New words and expressions. تصویر اول در مورد یک خانومیه که یا دانش آموزیه که داره دنبال لغات و اصطلاحات جدید در دیکشنری میگرده. حالا معنیشون میخواد پیدا کنه. The second picture is about a person who is using his phone. iPhone to use his he's using his iPhone, a dictionary on his iPhone so he can find the meanings of the words. عکس دومش هم راجع به یک فردی که داره از گوشیش یا آیفونش داره استفاده میکنه که یک لغت رو در دیکشنری معنیش رو پیدا بکنه. Okay. In the third picture you see a lot of three kinds of dictionary. Okay. A monolingual dictionary, which is the first one. یک دیکشنری تک زبانه که اولین دونه است، جرمن، آلمانیه. The second one is a monolingual dictionary، اسپانیاییه. و دیکشنری آخرم که یک دیکشنری دو زبانه هست، یعنی از انگلیسی به ایتالیایی، bilingual dictionary، دیکشنری دو زبانه. Okay. The last photo is about a dictionary entry. بچه‌ها entry نگاه کنید، entry کاشین entry هر یه صفحه خالی هم داشت. entry یعنی مدخل. This is about a dictionary entry. یه مدخل دیکشنریه. یه مدخل دیکشنریه در داخل دیکشنری. education، educated، تربیت شده. Okay, get ready. Match the pictures with dictionary types. Match pictures with dictionary types. تصاویر رو تطبیق بدید با انواع دیکشنری ها. So the first dictionary is a French-Persian dictionary. اولین دیکشنری یک دیکشنری فرانسه به فارسیه. بچه‌ها فرانسه به فارسی یه دیکشنری دو زبانه هست. Okay. The second picture is about a Persian dictionary. بچه‌ها دیکشنری فارسی خودش به تنهایی تک زبانه است. دو زبانه نیست، تک زبانه است. Okay.
پس من میام توضیحات این پایین رو میخونم. مونو یعنی تک بچه‌ها. پیشوند در واقع پیشوند لینگوال اگر مونو باشه میشه تک زبانه. مونولینگوال دیکشنری تک زبانه. مونو تک، مونو یعنی یه دونه، تک. one unique alone. lingual related to language. lingual یعنی زبانی، مرتبط با زبان. مونولینگوال تک زبانه. مثل شما بعضی از اگه کار صدا کرده باشیم میشه مونو لفت یعنی فقط بلندگوی سمت راست، سمت چپ. مونو رایت یعنی فقط بلندگوی سمت راست. خب ان مونولینگوال دیکشنری، مونولینگوال یعنی تک زبانه. کدوم دیکشنری تک زبانه است؟ دیکشنری فارسی. پیشوند بای به هر کلمه بچسبه میشه دوتا، معنای دوتا رو میده، یعنی تنها نیست. اوکی، معنای دوتا رو میده. خب لینگوال هم یعنی زبانی. بایلینگوال یعنی چی؟ یعنی دو زبانه. بایلینگوال، lingual related to language. bilingual two languages، دو تا زبان میشه چی؟ bilingual دو زبانه. حالا دیکشنری های پایین چی؟ دیکشنری پایین هم همینطور. این یکی دیکشنری اسپانیایی تک زبانه است، دیکشنری فارسی به انگلیسی هم دو زبان است. بله بچه ها. Check which type of dictionary you use in the following situations. تیک بزنید. Which type of dictionary do you use? کدوم نوع از دیکشنری استفاده میکنید؟ You use. این عبارت موصولیه بچه‌ها. عبارت موصولیه که برای میگه which، کدومش. حالا کدومش این برای انسان یا غیر انسان؟ برای غیر انسانه. Which type of dictionary you use in the following situations. کدومی که از اون دیکشنری استفاده می‌کنید در موقعیت‌های پایین. اوکی؟ دیکشنری تایپس، situation. انواع دیکشنری ها، اینم موقعیت هاش. این ور انواع دیکشنری ها رو داریم، این ور هم موقعیت هاش رو داریم. خب دیکشنری اول یه دیکشنری انگلیسی به فارسیه. دیکشنری انگلیسی به فارسیه. اوکی؟ دیکشنری دوم یه دیکشنری فارسی به انگلیسیه. پس این دو تا دیکشنری اول دو زبانن. اوکی، برای کارهای دو زبانه احتیاجشون داریم. مثلا بخوام یه شعری رو ترجمه بکنیم از انگلیسی به فارسی یا از فارسی به انگلیسی. An English dictionary یه دیکشنری تک زبانه، انگلیسی، دیکشنری انگلیسی. Translating an English poem. Translate یعنی چی؟ ترجمه کردن. Translating an English poem. ترجمه کردن یک دیکشنری، یک شعر انگلیسی. شعر انگلیسی خب کدوم دیکشنریه؟ دیکشنری اولی. An English Persian Dictionary یه دیکشنری فارسی به انگلیسی. قبوله؟ اوکی. Finding the meanings of quit. پیدا کردن معانی quit یعنی رها کردن. خب بخوایم معانی quit رو پیدا بکنیم چیکار میکنیم؟ خب یه راهش اینه که از دیکشنری فارسی به انگلیسی An English Persian Dictionary استفاده میکنیم. یه راهش هم اینه که از دیکشنری انگلیسی استفاده میکنیم که معنای اولیش رو به دست بیاریم، معنای اصلیش رو به دست بیاریم. Searching for the word ساختمان. Searching for the word ساختمان in English. جستجو کردن درباره کلمه ساختمان، برای کلمه ساختمان در انگلیسی. کلمه ساختمان در انگلیسی. خب یه دیکشنری فارسی به انگلیسی احتیاج داریم دیگه. بعد ساختمان میشه چی؟ میشه building. اینجا منشو نوشتم. Looking up the adjective of destroy. گشتن به دنبال صفت کلمه destroy. خب صفت کلمه destroy از چه راهی به دست میاد؟ از راهی به دست میاد که از انگلیس دیکشنری تک زبان استفاده کرده باشی. خب دیکشنری تک زبان اینجا چیه؟ An English dictionary. احسنتون. An English dictionary. Looking up the Persian meanings. Looking up the Persian meaning.
گشتن دنبال معنای فارسیه. معنای فارسی چی؟ Actions speak louder than words. به عمل کار برآید به سخنرانی نیست. خب بخوایم معنای فارسی این ضرب المثل رو، این پروورب رو در بیاریم چیکار میکنیم؟ میریم وارد دیکشنری انگلیسی به فارسی میشیم. قبوله؟ این از این. Check what type of information. تیک بزنید که کدوم نوع از اون اطلاعات رو نمیتونید پیدا کنید در یک دیکشنری انگلیسی. تیک بزنید اونایی که نمیتونید پیدا کنید، علامتشون بزنید. اجازه بدید من این رو پاک کنم فعلا. خب حتی این دوتا رو آندو بکنم بهتره. کدوم اطلاعات رو نمیتونید پیدا کنید؟ English meaning معنای انگلیسی. خود در دیکشنری انگلیسی معنای انگلیسی هست. Persian meaning در یه دیکشنری انگلیسی تک زبانه معنای فارسی نیست، چون تک زبان است دیگه، معنای فارسی نیست. Pronunciation تلفظ هم هست. Stories and poems داستان ها و شعرها. داستان و شعر که میاد تو فرهنگ لغت، اون نمیاد. Word types انواع کلمات، مثلا چه نوعیه؟ خب اینم میاد. سینونیمز و آنتونیمز هم که میاد. Conversation مکالمه. بچه ها من این صوت کانورسیشن رو براتون میذارم، شما گوش بدید قشنگ متوجه بشید که در واقع همکار ما تو کتاب گویا چجوری این رو میخونن و بعدش با هم دیگه برمیگردیم کامل یه دور به صورت کامل کلیه این این کانورسیشن رو با هم میخونیم، لغات جدیدش هم با هم میخونیم که بهتر یاد بگیرید چجوری هستش. خب احتمالا من لغات جدید رو تو صفحه جدید ورد می نویسم که دیگه حتما بتونید به صورت جداگانه تو فایل زیپ همراه دورتون داشته باشید. اوکی، اجازه بدید من این رو کاملا پاک کنم. چقدر زیاده. این مال دوره های قبلی مونده. خب اوکی. من صدای میکروفون خودم رو کم میکنم، نمیبندمش، کمش میکنم که بتونید شما حتما از این دور فایل استفاده بکنید. من صدای میکروفون رو کم کنم. Majid is going to choose a suitable dictionary for his English class. He's talking to his English teacher during the break. Excuse me, Mr. Irammer. I wonder if you could help me. Sure, how can I help you? I'd like some information about a good English dictionary. Oh, well, have you ever used a dictionary? Actually, I haven't. Using a good dictionary can really help me learn English better. That's right. First, I recommend a learner's dictionary. What is a learner's dictionary? It is designed for foreign students. It also helps them learn English better. Is there only one type of it? No. In fact, dictionaries have different types, levels, and sizes. What type do you suggest? I suppose a monolingual dictionary is more suitable for you, because you can find word information in English. And what about levels? Well, there are usually 3 levels: elementary, intermediate, and advanced.
For you as a high school student, an elementary one is okay. Do I need a small size one? Yes, a pocket dictionary. You can carry it wherever you go. Oh, it's very good. And is it expensive? No, such dictionaries are not expensive. By the way, you can use a free online dictionary too. And also there are some free dictionaries for PC. Thanks, that's a good idea. But I'd like to use a pocket dictionary. خب بچه ها گفتگو رو شنیدین. گفتگوی خیلی خوبی بود، کانورسیشن خیلی خوبی بود. ما اول از قسمت ورد بانک شروع میکنیم که بتونیم در واقع اول واژگان این چیز رو متوجه بشیم و بعد بتونیم وارد کانورسیشن بشیم که اجرای خوبی ازش داشته باشیم. اوکی. recommend یعنی چی؟ یعنی پیشنهاد دادن، توصیه کردن. I recommend you to use the suitable dictionary. من به تو پیشنهاد میکنم که از یه دیکشنری مناسب استفاده کنی. suitable یعنی مناسب. suppose در نظر گرفتن، فرض کردن، فرضیه داشتن فرضیه. I suppose that you will look it up in the dictionary. من فکر میکنم که تو اونو باید توی دیکشنری پیدا کنی. elementary ابتدایی، اولیه، فرضیه نخست، ابتدایی ترین. I have used the elementary dictionary for the first time. از دیکشنری ابتدایی برای اولین بار استفاده میکنم. elementary برای اولین بار استفاده میکنم. I'm second grade in the elementary school. پایه دوم هستم در مدرسه ابتدایی. intermediate سطح متوسط، سطح میانی، میانه روی، میان بودن. So after elementary school we have intermediate school. بعد از مدرسه ابتدایی ما راهنمایی رو داریم. اوکی؟ یا مثلا متوسط، سطح متوسط رو داریم. advanced پیشرفته بودن، پیشرفته. اوکی؟ یعنی آماده به کار. You should use advanced dictionary after intermediate dictionary. Okay. F app همون اپلیکیشن، برنامه کاربردی، برنامه‌ای که نیاز شما رو برآورده میکنه. You can download Balini Amani application from کافه بازار. میتونید برنامه بچه‌ها، من دوره ها رو تو برنامه اپلیکیشن بالینی امانی حتما میذارم. شما میتونید برنامه اپلیکیشن بالینی امانی رو همین الان از وبسایت baliniamani.com دانلود بکنید و به راحتی ازش استفاده بکنید. استفادهش هم سخت نیست. تنها تو قسمت اینجا برید تو قسمت خدمات آنلاینش میتونید دوره ها رو دریافت بکنید. خب این هم در واقع یه چیز جالبی بود که ما اپلیکیشن رو به شما معرفی بکنیم. اپلیکیشن خیلی ساده ای هست، میتونید که همواره قابلیت های مختلف رو از توش استفاده بکنید و در آینده هم قابلیت های جدیدی بهش اضافه میشه. این انتظار رو نداریم که یک شبه راه 100 ساله رو بریم. اوکی. خب اپ پی سی و اسمارت فون. پی سی حالا دیگه همتون میدونید دیگه، انقدر ماشاءالله گیم و گیمینگ کردید پی سی رو میدونید دیگه. پرسونال کامپیوتر. I should use
use my personal computer to do my homework. باید از کامپیوتر شخصیم استفاده کنم برای انجام تکالیفم. H smartphone، تلفن هوشمند، تلفن همراه هوشمند. You can have a dictionary in your smartphone. در سمارتفونتون میتونید یه دیکشنری داشته باشید. اوکی، این تا اینجا. Conversation، مکالمه. Majid is going to choose a suitable dictionary for his English class. Suitable. مجید که میخواد یه دیکشنری مناسب برای کلاس انگلیسیش استفاده کنه. Suitable، مناسب، صحیح، درست، بجا، دارای تناسب. درست شد؟ اوکی. He is talking to his English teacher during the break. بچه‌ها during the break یعنی during the break، در طول زنگ تفریح. زنگ تفریح. در اجازه بدید من اسکرین رو بزرگ بکنم. چرا نمیگید اسکرین بزرگتر بشه؟ در طول زنگ تفریح. K K K Excuse me, Mr. Iranmer. I wonder if you could help me. ببخشید آقای ایرانمر. I wonder، خوشحال میشم. wonder، خوشحال میشم. If you could help me، اگه میتونستید کمکم کنید، اگه کمکم کنید. Sure، مطمئنم، حتما. How can I help you؟ چطور میتونم کمکتون کنم؟ I would like some information about a good dictionary. میخوام یک سری اطلاعات راجع به یه دیکشنری انگلیسی خوب بهم بدید. Oh well, have you ever used the dictionary؟ خب چطور تا حالا از این دیکشنری استفاده کردی؟ Actually I haven't, but I've heard that using a good dictionary can really help me learn English better. حقیقتش نه تا حالا، ولی شنیدم که استفاده از این دیکشنری خوب میتونه واقعا به من کمک کنه. Can really help me learn English better، که انگلیسی رو بهتر یاد بگیرم. That's right. خب درسته. First I recommend، این recommend همون واژه‌ای که خوندیم. A learner's dictionary، یه دیکشنری متوسط، دیکشنری لرنر. دیکشنری لرنر برای کسایی که بچه‌ها تازه دارن زبان رو یاد میگیرن، مثلا ابتدایی دیگه، در حد چه میدونم fine thank you white board و اینا. What's a learner dictionary؟ میگه دیکشنری لرنر چیه؟ میگه it is designed for foreign students، طراحی شده برای دانش آموزان خارجی. البته این دانش آموزان خارجی منظورش دانش آموزان آمریکا یا انگلیس نیستن، منظورش اینه که دانش آموزان انگلیسی آمریکا اونا رو برای ما طراحی کردن، برای دانش آموزان یا دانشجویان خارجی. فارن یعنی خارجی، فارن یعنی خارجی. قبوله؟ خارجی، بیگانه مثلا. These things are for foreign students. Are for foreign students. Foreign students. دانشجویان خارجی. Okay. It also helps them. همچنین بهشون کمک میکنه. Learn English better. که انگلیسی رو بهتر یاد بگیرن. Is there only one type of it? آیا فقط یک نوع ازش وجود داره؟ No. In fact, dictionaries have different types, levels and sizes. نه، در واقع دیکشنری ها انواع مختلفی دارند، سطوح مختلفی دارند و اندازه های مختلفی دارند. What type do you suggest؟ شما چه نوعی رو پیشنهاد میدید؟ I suppose a monolingual dictionary is more suitable for you. من پیشنهاد میگم، من فکر میکنم
من فکر میکنم I suppose. A monolingual dictionary یه دیکشنری تک زبانه is more suitable for you مناسب تره برای شما because you can find word information in English چون میتونی اطلاعات کلمات رو به زبان انگلیسی در بیاری. مجید and what about levels در مورد سطوحش چی؟ Well there are usually 3 levels معمولا 3 روش وجود داره براش. There are usually 3 levels. Okay, 3 levels. Elementary ابتدایی، intermediate راهنمایی و advanced dictionary که میشه دیکشنری پیشرفته. For you as a high school student an elementary one is okay. برای تو به عنوان یه دونه دانش آموز دبیرستانی یه دیکشنری ابتدایی اوکیه، موردی نداره. Do I need a small size one? آیا به سایز کوچیکش احتیاج دارم؟ Yes. A pocket dictionary. دیکشنری جیبی. A pocket dictionary. Pocket یعنی جیبی. جیبی. کوچیک. کوچک. چیزی که در جیب جا می شود. You can use a pocket dictionary. میتونی یه دیکشنری جیبی استفاده کنی. M بعد از N. Okay. Oh, it's very good and is it expensive? خیلی خوبه. You can carry it everywhere. You can carry it wherever you want. You go. میتونی حملش بکنی. Carry. حمل کردن. با خود به جایی بردن. میتونی کرش بکنی، کری بکنی، کجا ببری، هر جا که دلت بخواد، هر جا که بری. Wherever you go. Oh, it's very good. And is it expensive? خیلی خوبه. گرونه؟ No, such dictionaries are not expensive. نه، این دور دیکشنری ها are not expensive. گرون نیستن. By the way, you can use a free online dictionary too. And also there are some free dictionaries for PCs and apps for smartphones. میگه نه، اون دیکشنری ها اصلا گرون نیستن. راستی you can use a free online dictionary. میتونی از این دیکشنری آزاد آنلاین استفاده بکنی همچنین. And also there are some free dictionaries for PCs and apps for smartphones. میگه دیکشنری رایگان برای کامپیوترها و برنامه‌ها و یه سری برنامه‌ها واسه یه گوشی‌های هوشمند است. That's thanks. That's a good idea. But I would like to use a pocket dictionary. متشکرم. یه ایده خوبیه. That's a good idea. But I would like to use a pocket dictionary. اما دوست دارم که از یک دیکشنری جیبی استفاده کنم. What type of dictionary does Mr. Iranmer recommend? آقای ایرانمر چه نوع دیکشنری رو پیشنهاد میده به مجید؟ خب answer orally answer the questions. Orally answer the questions. Okay. خب Mr. Iranmer recommends elementary dictionary. پیشنهاد میده یک دیکشنری ابتدایی رو. اوکی. What factors do you consider? چه فاکتورهایی رو در نظر میگیرید؟ consider یعنی در نظر گرفتن. When you want to choose a dictionary. I
میگه I consider من در نظر میگیرم the size the level and the information of a dictionary. Okay, great. عالیه. So what type of dictionary do you often use? I often use pocket and online dictionary. Okay, that's it. من اغلب اوقات از دیکشنری های جیبی و آنلاین استفاده میکنم. I also use و یه دیکشنری خیلی خوبم دارم. I also use Longman Contemporary Dictionary. Longman Contemporary Dictionary. Okay, that's it. Let's go to new words and expressions. New words and expressions. Okay, new words and expressions. خب میگه چی؟ Look, read and practice. نگاه کن، بخون و تمرین کن. Try to avoid. try جز اون فعلایی که مصدر با تو بعدش میاد. Try to avoid foods. از اون غذاهای دست بکشی that contain که شامل میشن a lot of fat که چربی زیادی. خب اولی contain. contain شامل شدن، در بر داشتن، همراه داشتن. Okay, try. So what's it? Example. What about this? Example. Try to avoid foods that contain a lot of fat. Okay. خب I circled. این اصلا خودش دو تا چیز داره. نگاه کنید ببینید اصلا دو تا چیز داره، دو تا واژه مهم اینجا. circle و entry. I circled. circle یعنی دایره کشیدن، دایره کشیدن. Okay, I circled دایره کشیدم. entry مدخل. خب example مثالش میشه چی؟ Okay, مثالش میشه چی؟ I circled the dictionary entry for the word purpose. I circled the dictionary entry for the word purpose. I circled the dictionary entry. دور اون مدخل دیکشنری خط کشیدم for the word purpose. برای کلمه purpose. purpose یعنی چی؟ مقصد. خب symbol. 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 نماد. symbol. C is the symbol for carbon. carbon. Okay, it's okay. 4. 4. خب 4ش بریم سراغ بقیه. C نماد کربن دیگه مشخص شد. آها این کلمه خیلی قشنگیه. stands for. stands for.
مخفف بودن، معنی دادن. مثلا شما فکر کنید دو تا کلمه که مثلا وزارت سمت، خب صاد میم ت، حرف اولشون رو برداشتن و باهاش یک کلمه درست کردن، سمت، صنعت، معدن، تجارت. مثلا اینجا IR، حالا مثلا خود کتاب IR stands for Islamic Republic. IR مخفف جمهوری اسلامی. قبوله؟ اوکی. خب figure out. ببینید بچه ها، آموزش اینجوری figure out یعنی تصور کردن، خیال بافی کردن، فکر کردن. اوکی. مهران could not figure out about the mathematic problem. اجازه بدیم من این رو چیز کنم برتر که شنطه بشه. example مثالش شیش. اوکی. خب read and practice، بخوان و تمرین کن. combination یعنی ترکیب کردند. اجازه بدید اینجا یه جدول رسم کنیم که جدول آسان تره. جدول چند در چند میخواییم؟ یه جدول 5 در 3 میخوایم. یه جدول 5 در 3. خب اینجا واژه رو می‌نویسم و اینجا هم combination یعنی چی؟ ترکیب کردن یا ترکیب. معنی خودش رو آورده، گفته an arrangement یه تنظیم in a particular order در یک سری مشخص، توالی مشخص. from the letters عجبا. from the letters X and Y we can get the combination of XY and YX. Okay, so introduction. آقا این همه میدونن دیگه، باید بدونید بچه ها. معرفی، مقدمه چینی کردن. The first part of my book is the introduction of my book. اولین قسمت کتابم معرفی و مقدمه چینی کتابم دیگه. خب بیایم سراغ effectively. مؤثر، اثردار. اثردار. The teacher had effectively، انرژیتون نیافته، had effectively، سر ویدیو خوابتون نبره، had effectively managed the class. حالا بذارید مسائل غیر کتابی باشه. معلم به طرز موثری، اثرداری کلاس رو مدیریت کرد. اوکی. arrange. arrange بچه ها نگاه کن، تنظیم کردن.
تنظیم کردن، آقا تنظیم کردن، مرتب کردن، ترتیب چیدن. You need to حالا you need to arrange the tables, the chairs around the table. jump into آقای پرش ناگهانی. jump into ناگهانی، غیر منتظره. You changed the TV channel. ناگهانی، غیر منتظره. غیر منتظره برای انجام کار. خب میگه I did not read the introduction and jumped into the next part. میگه توضیحاتش رو نخوندم و رفتم به قسمت بعدی. باز اینجا پیستش کنم. And jump into next part. درست. اوکیه، موردی نداره. خب بریم سراغ ریدینگ. من یه بار دیگه این واژه ها رو بخونیم بچه ها، این ستای اینجا رو. combination، ترتیب، تنظیم، ترکیب یک سری از چیزها. an arrangement in a particular order، یه تنظیمی که در یک دید مشخصی باشه، یک نظم مشخصی داشته باشه. from the letters، از حروف X و Y you can get two combinations X and Y and X. Introduction، the part at the beginning of a book that gives a general idea of what it is about. میگه یه قسمت اول کتاب که یه ایده کلی ارائه میده. gives a general idea of what it is about، که این کتاب در مورد چیه. This book has only a two-page introduction. این کتاب فقط یه introduction، معرفی 2 صفحه‌ای داره. Effectively in a way that is as successful and achieves what you want. Effectively یعنی مؤثر. In a way that is successful and achieves what you want. یه روشی که موفقه. And achieves what you want، و شما به اون چیزی که میخوای میرسی. If you know how to study more effectively, you will be able to learn more. اگر که بدونی چجوری مؤثر مطالعه کنی، خواهی توانست چیزهای بیشتری یاد بگیری. Arrange، to put things in a neat, attractive and useful order. To put things in a neat, attractive or useful order. ترتیب چیدن یه سری چیزها توی یه سری نظم و کارهای مشخص، جذاب، منظم، یا ترتیب‌های منظم، ترتیب‌های با فایده. Okay, we will need to arrange the chairs around the table. لازمه که صندلی‌ها رو دور میز بچینیم. To arrange the chairs around the table. Okay? Jump into، لازمه که صندلی‌ها دور میز بچینیم، تنظیم کنیم. Jump into، پریدن وسطه. To suddenly decide to do something، ناگهانی تصمیم بگیرید یک کاری رو انجام بدید. I did not read the introduction and jumped into the next part. معرفیشو نخوندم و یهو پریدم به قسمت بعدی، که اینجا هم داره کتابیش رو نشون میده. خب دوستان، برگشتیم بعد از یک استراحت کوتاه، برگشتیم به قسمت ریدینگ درسمون. خب قسمت ریدینگ درسمون اینجا نوشته که how to use a dictionary، چگونه از یک دیکشنری استفاده بکنیم. من فایل صوتیش رو اول براتون میذارم، قشنگ گوش بدید که ببینید خواننده ها، اون خواننده متن ببینید چه جوری این متن رو میخونه، و بعد من واژه‌های خودم یک بار میخونم و واژه‌های مهم رو از توش در میارم و به شما نشون میدم. خب قشنگ قدم به قدم با هم دیگه متن رو میخونیم. اجازه بدین ریدینگ رو من بس کنم. اوکی.
فقط یک ثانیه به من اجازه بده که من این CD و صدای خودم رو قطع بکنم. من صدای خودم رو قطع میکنم و صدای خواننده رو میذارم. Very effectively. 1. Choose the right dictionary. There are many different types of dictionaries, such as learner's dictionaries, general dictionaries, picture dictionaries, etc. Therefore, first identify your needs. Without choosing the right one, you cannot meet your language needs. Two. Read the introduction. The best way to learn how to use your dictionary effectively is to read Introduction. This section explains issues like how entries are arranged, what information is offered in entries, and what abbreviations and pronunciation symbols are used throughout the entries. Three. Learn the abbreviations. Different types of abbreviations are often used in the definitions for a word. This can be confusing if you do not know what the abbreviations stand for. Four. Learn the guide to pronunciation. If you immediately jump into using the dictionary without understanding the pronunciation guide, it can be difficult to figure it out. Five. Read the guide words. These are the two words at the top of each page that show the first and last entries on the page. These words will help you find the word you're looking for in the right letter section. Six. Read the definitions. Once you find an entry, you can find the exact meaning of the word, its pronunciation, part of speech, synonyms, antonyms, and probably its origin. Seven. Look for collocations. Learning the meaning of a single word is not usually enough. Through sentence examples, try to vocabulary. خب من از گروه همکاران کتاب گویا بسیار متشکرم که با دقت و شیوایی و رسایی بسیار عالی متن رو برای دانش آموزان عزیز خوندن که دانش آموزان بتونن ازش استفاده بکنن. خب how to use a dictionary، چگونه از یک دیکشنری استفاده بکنیم. اوکی. A good dictionary، یه دیکشنری خوب ارائه میده. gives، ارائه میده. So gives، ارائه میدهد. اوکی، ارائه میدهد. اوکی. The user information، اطلاعات رو به کاربر. Information about words، در مورد کلمات such as spellings یعنی چی؟ املا. spellings یعنی املا. بچه ها اینا رو PDF قشنگ مطالعه کنید. pronunciations، تلفظ، همه اینا کلمه به کلمه مهمه. definitions، تعاریف. It also gives examples of how to use the words in sentences correctly.
مثال ارائه میده که چگونه مثال ارائه میده. it also gives بچه provides نکنید gives provides عجبا. متاسفانه سیستم ادوب ریدرم هنگ کرد یه دفعه و کرش ناگهانی کرد. حالا ببینیم میتونه ریکاور کنه. خیلی بد شد. اوکی یه نیست ریکاور کن. خب خدا رو شکر ریکاوری انجام شده. بله چیز سر جاش. خب definitions من اینجا بودیم دیگه. gives ارائه میدهد. بچه ها اینا نگاه کنید. provides ارائه میدهد. همون gives میشه همون provides. اوکی examples how to use the words in sentences correctly که چگونه کلمات رو در جملات درستی استفاده کن. therefore بنابراین therefore اجازه بدید. therefore it is essential ضروریه. چیه؟ ضروریه. view من اینو اینجا read mode بردارم. essential ضروریه حتما. to know که بدونیم how to use a dictionary چگونه از دیکشنری استفاده بکنیم. in this lesson در این درس we provide you میدیم بهتون ارائه میدیم شما رو with some helpful tips با یه سری از نکات آموزشی. helpful tips نکات کمک کننده on how to use a dictionary effectively که چگونه از یک دیکشنری به طور مؤثر استفاده کنید. choose the right dictionary دیکشنری درست انتخاب کنید. right درست. there are many different types of dictionaries انواع مختلف دیکشنری وجود داره. learners dictionary دیکشنری دانش آموز general dictionary دیکشنری عمومی دیکشنری عمومی و دیکشنری تصاویر دیکشنری مصور therefore first identify your needs بنابراین اول شناسایی کنید نیازاتون رو. شناسایی کردن without بدونه without یعنی بدونه خب اول نیازاتون رو شناسایی کنید without choosing the right one بدون درست انتخاب کردن یه دونه دیکشنری درست you cannot meet your language needs نمیتونید نیازهای زبانیتون رو برآورده کنید. توانید نیازهای زبانی خودتون رو برآورده کنید. read the introduction معرفی رو بخونید. the best way to learn how to use your dictionary effectively is to read its introduction یکی از بهترین راه‌ها برای استفاده از دیکشنری به طور مؤثر is to read its introduction معرفیش رو بخونید. اون قسمت مقدمش رو بخونید. this section این قسمت یعنی قسمت explains issues مسائلی رو معرفی مشکلاتی رو معرفی مواردی رو معرفی میکنه. مسائل مشکلاتی مواردی معرفی میکنه. like how entries are arranged چگونه این
مدخل ها تنظیم می شوند. مدخل ها تنظیم می شوند. مدخل های دیکشنری تنظیم می شوند. تنظیم می شوند. What information is offered in entries and what abbreviations and pronunciation symbols. What information is offered. چه اطلاعاتی ارائه می شود؟ ارائه می شود. Okay. In entries در این مدخل ها. And what abbreviations. اختصارات. And pronunciation symbols. And عجب کلش رو انتخاب کرد. Pronunciation symbols. علائم تلفظی. علائم تلفظی are used throughout. در میانه، در طول مدخل ها. میگه خب چه اطلاعاتی در مدخل ها ارائه میشه و چه اختصاراتی و علائم تلفظی در طول این مدخل ها استفاده میشه. پس بهتون نشون میده معرفی دیکشنری، اون قسمت introductionش این رو بهتون نشون میده. Learn the abbreviations. اختصارات. Different types of abbreviations are often used in the definitions for a word. میگه انواع مختلفی از اختصارات اغلب استفاده میشن در تعریف کلمات. This can be confusing. عجب. This can be confusing. میتونه اذیت کننده باشه، گیج کننده باشد. اذیت کننده باشد. If you do not know what the abbreviations stand for. اگه شما ندونید که این اختصارات به چه معنا هستند. Stand for. به چه معنا هستند. اجازه بدید من یک سیو بگیرم مثل دفعه قبلی، یه دفعه خاموش نشه. اوکی سیو شو. Learn the guide to the pronunciation. راهنمای. ببینید راهنمای تلفظات رو یاد بگیرید. تلفظات راهنمای تلفظات رو یاد بگیرید. If you immediately. اگر شما فوراً jump into. وارد بشید، ناگهانی بپرید وسط. ناگهانی وارد شدن. انجام کار ناگهانی. If you immediately jump into using the dictionary. اگه یه دفعه بپری وسط دیکشنری، استفاده کردن از دیکشنری بدون اینکه بفهمی، without understanding the pronunciation guide، بدون اینکه بفهمی اون راهنمای تلفظ رو، بدون فهمیدن راهنمای تلفظ understanding، فهمیدن راهنمای تلفظ، it can be difficult to figure it out. تصور کردن، خیال کردن، مجسم کردن، فهمیدنش سخت‌تر میشه. Read the guide words. راهنمای کلمات رو بخونید. آقا راهنمای کلمات رو بخونید. These are the two words at the top of each page. اینا دو کلمه هستند رو هر صفحه‌ای. That show the first and last entries on the page. که اولین مدخل و آخرین مدخل رو صفحه رو نشون میده.
These words will help you find the word you are looking for in the right letter section. این کلمات به شما کمک میکنند که کلمه ای رو که شما دنبالش میگردید رو پیدا کنید در جای درستش، در همون جای درستش، در بخش درستش. مثلا شما ببینید، مثلا شما توی افید خب دنبال کلمه فیگر میگردید. خب پس این به شما کلمه شما فیگر به اساس ترتیب حروف الفبا یا بین فرست یا بین مثلا فیر. اوکی، پس اینجاست کلمه شما فیگر اینجا قرار میگیره. بعد این فرست و فیر رو آورده سر هر دیکشنری نشون داده. خب اولش فرسته، آخرش فیره. پس یعنی شما از فرست داری تا فیر. پس فیگر شما بین این دوتاست. That's okay. Let's go. Read the definitions. تعاریف رو بخونید. عجب. تعاریف رو بخونید. Once you find an entry, you can find the exact meaning of the word. به محض اینکه، حالا اینجا نگاه کنید، به محض اینکه، خب به محض اینکه you find an entry، یه دونه مدخل رو پیدا کنید. You can find the exact meaning of the word, its pronunciation, part of a speech. بدون معنای اصلی کلمات رو پیدا کن. pronunciation، تلفظ. part of a speech، پاره سخن. بچه پاره سخن یعنی چی؟ یعنی این کلمه من، یعنی این کلمه به کجا، به چه دردی میخوره. یعنی این کلمه به چه دردی میخوره. حالا من اینو محاوره نوشتم. میخوره. آیا فعل، آیا صفت، آیا قید، چیه؟ به چه دردی میخوره؟ synonyms، مترادفین. دفین. antonyms، متضاد ها. and probably its origin، ریشه واژه. خب میگه چی؟ once you find an entry، به محض اینکه یه مدخل رو پیدا کنی میتونی بدونی که چه معنای اصلی کلمه رو پیدا بکنی، تلفظش رو پیدا بکنی، پاره از سخنش رو در بیاری، مترادف متضادش رو در بیاری و شاید ریشهش رو در بیاری. Look for collocations. بگرد دنبال همنشین ها. مثلا do homework. دیگه مسائل های قبلی دیگه قشنگ توضیح دادم، همتون متوجه شد. do homework. مثلا make progress. مثلا پیشرفت. خب اینا رو باید بتونید پیدا کنید. همنشین ها رو باید بدید. همنشین، آقا همنشین. همنشین ها رو باید بتونی پیدا بکنید. خب learning the meaning of a single word، یاد گرفتن معنای یک کلمه به تنهایی چاره‌گشا نیست. is not usually enough، معمولا چاره‌گشا نیست، کافی نیست. اوکی. through sentence examples، در میان مثال جملات، در میان مثال جملات، مثال جملات، try to learn words in combination. سعی کنید کلمات رو در ترکیب ها یاد بگیرید. کلمات رو در ترکیب ها یاد بگیرید. To expand your vocabulary، که واژگانتون رو افزایش بدید.
گسترش بدید. expand برای گسترش واژگان. گسترش واژگان. highlighting highlight کردن، علامت زدن. One way to remember what you have read is to highlight important information. یکی از راه‌های به خاطر سپردن چیزی که یاد گرفتید is to highlight important information، اینه که بیاید اطلاعات مهم رو هایلایت بکنید. Use these guidelines for highlighting a text. از این روش ها استفاده بکنید تا یه متن رو هایلایت بکنید. Highlight the main ideas. Highlight the key points. دیگه not minor details or less important information. Highlight phrases and parts of sentences instead of entire sentences. Do not highlight many sentences or too much of the text. دیگه همش رو نهید هایلایت بکنید. فقط اون تیکه های مهم رو هایلایت بکنید. ایده های اصلی رو هایلایت بکنید. خب reading comprehension، درک مطلب. Read the following paragraph and highlight the most important information. پاراگراف پایین رو بخونید و مهمترین اطلاعات رو علامت بزنید. اینجا بدید. خب Sharks are not all the same. کوسه ها همگی یکی نیستن، یه دست نیستن، همشون رو به یه چوب نمیرونیم. In fact there are nearly 400 different kinds. یه در واقع حدود 400 نوع مختلف وجود داره. Most sharks never attack people. بعضی از کوسه ها هیچ وقت به مردم، بیشتر کوسه ها هیچ وقت به مردم حمله نمی کنن. Only a special group of sharks can be dangerous. فقط یک نوع از کوسه ها هستند که خطرناکن. فقط یک نوع کوسه ها می توانند خطرناک باشند. They kill an average of 40 people every year. میکشند حدود به طور متوسط 40 نفر رو هر ساله به صورت 40 نفر متوسط میکشند. Let's compare sharks with snakes. بیایید مقایسه کنیم مارها رو با کوسه ها رو با مارها. Snakes kill about 60,000 people every year. میگه مارها هر ساله 60,000 نفر رو میکشند. And let's not forget that people killed 25 million sharks every year. بیایید فراموش نکنیم که هر ساله مردم 25 میلیون کوسه رو از بین میبرند. بله، یه سری از نقاط جهان رسمه اصلا کوسه کشی. خب اینجا اطلاعات مهم چیه؟ میگه کوسه ها هیچ وقت به مردم حمله نمی کنند. بیشتر کوسه ها هیچ وقت به مردم حمله نمی کنند. اطلاعات مهم اینه. Now go back to the reading. It claims that you can be familiar with useful information to use the dictionary more effectively. Highlight the parts of passage that support this claim. حالا برگردید به دیکشنری. اینجور فرض شده. It claims that نشان دهنده شده. میگه اینطور ادعا می شود که شما می توانید you can be familiar with useful information. میتونید آشنا باشید with useful information، با اطلاعات مهم.
To use a dictionary more effectively. که از دیکشنری درز مهم است. مؤثر استفاده کنید. Okay. Highlight the parts of the passage that support this claim. اون قسمت هایی که از دیکشنری که از قسمت هایی از متن که این ادعا رو میکنه رو هایلایت کنید. خب همون تیک های 4 میشه دیگه، مثلا 6 و 7 و 5 و 4 اینا که اینجا نوشته شده قبل. خب من ببینم چه دستگاهی از میکروفون من استفاده میکنه. بله. خب read the reading, generate questions with the following question starters and then answer them. میگه ریدینگ رو بخونید و با این سوال، با این کلمات سوال بسازید و بهشون پاسخ بدید. مثلا اینجا What kind of information can be found in a dictionary entry? Part of speech میگه چه نوع اطلاعات میشه در یک مدخل دیکشنری بدید. Part of speech, pronunciation, abbreviation, and origin و ریشه باشه. How to use a dictionary effectively. چگونه از یک دیکشنری در مؤثر استفاده کنید. Read the introduction first. You must read the introduction. The introduction of a dictionary to use it effectively. Where we can find the part of a speech of an entry. میگه کجا میتونیم پاره سخن و کلمات رو بدیم. After the pronunciation section, we can find the part of speech for the entry. Okay. Vocabulary development. توسعه واژگان. کلمات هم خانواده. Word part families. One way to figure out. یکی از راه‌های فهمیدنه. The meaning of an unknown word. یک کلمه ناشناخته. Is to look for its relationship with other words in the same family. اینکه بگردیم دنبال ارتباطش با سایر کلمات هم خانوادش.
The same family. So even if you cannot figure out the exact meaning, your understanding can be enough to allow you to read on. یا اگر حتی نمیتونید که معنای دقیقش رو مجسم کنید، اینجا من مجسم کردم، your understanding can be enough to allow you to read on. همون فهم و درکت باعث میشه your understanding، فهمیدن شما باعث میشه که شما همونجور بخونیدش. متوقع read on همونجور بخونیدش، خواندن. For example برای مثال in this sentence در این جمله we provide you برای مثال we provide you with some helpful information on how to use a dictionary effectively. در اینجا ما اطلاعاتی رو به شما ارائه میدیم که چگونه به دیکشنری درست استفاده کنید. You can get an idea of the meaning of the word effectively by recognizing that it is related to the word effect. میگه شما میتونید بفهمید که معنای کلمه effectively اینه که یه ارتباطی با کلمه effect داره. And this technique which is also known as a word attack، حمله به کلمه. یعنی یه جوری بهش کلمه رو دیگه از پا در میاریم. بگردیم دنبال ارتباط اون کلمه با سایر چیزای دیگه‌اش، با سایر هم خانواده‌اش. Can help you read and understand the meaning of the complicated words. میگه گشتن به دنبال هم خانواده ها میتونه شما رو مجبور بکنه که به درستی بخونید، معنایش رو بفهمید و معنای کلمات پیچیده رو بفهمید. Complicated words. کلمات پیچیده معنیشون رو بفهمید. When you recognize prefixes and suffixes، prefixes یعنی چی؟ پیشوندها و پسوندها. پسوندها. And know what they mean و میدونی که اونا چه معنی میده. It will help you work out the meaning of many words you read. به شما کمک میکنه که معنای کلماتی که میخونید رو بفهمید. Look at the following sentences. به جملات پایین نگاه کنید. Write down at least one another word you know that is related to the bold word. میگه به جملات پایین نگاه کنید. Write down at least one another word. حداقل یک کلمه رو بنویسید که میدونید به این کلمه سبز رنگ ارتباط داره. My job، شغل من، has become، تبدیل شده، increasingly difficult، به طرز افزایشی سخت شده، highly difficult، importantly difficult، significantly difficult. بله، okay. طرز خیلی زیاد، مهم، significantly قابل توجه. increasingly، خب پس increasingly میشه هم معنی highly، importantly، significantly. He wasn't very communicative and kept to himself. میگه خیلی اهل ارتباطات نبود و همش تو خودش بود. and kept to himself و همش تو خودش بود. So communicative هم معنی communicative میشه social relative، یعنی کسی که فرد اجتماعیه. خب میگه خیلی اجتماعی نبود، همش خودشون گرفت. همش خودشون گرفت. social relative. The police believed the fire was started accidentally. میگه پلیس باور کرد که آتیش تصادفی شروع شده. accidentally یعنی تصادفی. suddenly یعنی ناگهانی. The pollution is endangering the crops. The pollution یعنی آلودگی is endangering the crops. آلودگی تحت خطر قرار داده چیا رو؟ The crops، ذرت ها رو. ذرت ها رو یا زمین‌زار گندم رو. خب endangering هم معنای endangering میشه چی؟ threatening، putting into danger. threatening تهدیدآمیز، خطرناک. We searched unsuccessfully for a map of Kerman.
به طرز ناموفقیت آمیزی گشتیم به دنبال نقشه کرمان. ما گشتیم به طرز ناموفقیت آمیزی unsuccessfully for map of کرمان، برای نقشه کرمان. پیداشم نکردیم. failurely یعنی شکست خوردن. attack these words، به این کلمات حمله کنید. to figure out their meanings، که معنیشون رو بفهمید. try to write down other words related to them، کلماتی که به اینا مرتبطن رو بنویسید. for example برای مثال disconnection یعنی عدم ارتباط، disconnect یعنی قطع ارتباط، connect ارتباط، connect اتصال. unsystematically غیر سیستماتیک، systematically و unsystematic. systematically یعنی به طرز منظم سیستماتیک، unsystematic یعنی غیر سیستماتیک. incomprehensible غیر قابل فهم، incomprehensive غیر قابل درک، comprehensive قابل درک. unexpectedly غیر منتظره، expectedly منتظره، expected مورد انتظار، expect انتظار داشتن. international، خب international یعنی بین المللی. national مثلا intranational یعنی میان مللی. آنم این درست نیست بگم. national worldwide unchangeable changeable changeable unchanged. grammar. بچه گرامر رو گفتم که اجازه بدید من اینو پاک کنم. اجازه بدید من اینو پاک کنم، یه سری به گرامر بزنم ببینم اینجا توضیح داده شده. خب یه استراحت کوتاه میکنیم بعد برمیگردیم دوباره پیش شما. خیلی خوب دوستان، برگشتیم به قسمت گرامرمون. خب گرامر امروزمون در مورد عبارت‌های موصولی هست. خب میگه متن زیر رو بخونید. The first Persian dictionary which is still published، میگه اولین دیکشنری فارسی که هنوز هم منتشر میشه and was compiled جمع‌آوری شد more than 900 years ago، بیشتر از 900 سال پیش. لغت فورس was made by اسدی توسی، توسط آقای اسدی توسی ساخته شد. who was a famous poet، که یک شاعر مشهور بود در قرن پنجم. The list of entries has been arranged according to the final letters of words. میگه لیست مدخل ها تنظیم شدند تنظیم همون واژه قبلی بود. according to بر اساس حروف آخر کلمات. There are examples which، ببینید این which عبارت ضمیر موصولیه. There are examples sentences، جملات مثالی از جملات هستن که
which were taken from poetry که از شعر گرفته شدن. شعر مثلا the dictionary has synonyms and explanations that were used by young poets. میگه دیکشنری، این دیکشنری مترادفا و توضیحایی داره that were used by young poets که توسط شاعران جوان استفاده شد. This dictionary has been used widely by the poets who lived after اسدی توسی. میگه این دیکشنری به طور وسیعی استفاده شد by the poets توسط شاعرانی که بعد از اسدی توسی زندگی کردند. Many words have been added to the first dictionary which اسدی توسی compiled. کلمات زیادی اضافه شدن به اون دیکشنری که اسدی توسی جمع آوری کرد. which آورد. The dictionary has been published several times and is a valuable treasure of Persian language. دیکشنری چندین بار منتشر شده و یک گنجینه ارزشمندی برای زبان فارسی. خب اینجا ما با ساختار عبارت‌های موصولی آشنا شدیم. Read the following example sentences. جملات مثال پایین رو بخونید. این چند تا مثال دیگه هم حتما بهش اضافه میکنم. What, who, how. آره اینا رو اضافه میکنم. خب The man plays golf. من گلف بازی میکنه. اون مرد گلف بازی میکنه. He lives at number 10. The man who plays golf lives at number 10. مردی که گلف بازی میکنه تو پلاک شماره 10 هم زندگی میکنه. The woman is coming to dinner. اون خانم داره میاد که شام بخوره. You met her yesterday. The woman whom you met yesterday خانومی که شما دیروز دیدیش is coming to dinner. امشب شام میاد. The cat lives near us. گربه نزدیک ما زندگی میکنه. It was drinking milk. خب شیرم میخورد. The cat which lives near us was drinking milk. گربه ای که نزدیک ما زندگی میکرد شیر داشت میخورد. I found the keys. کلیدهایی رو پیدا کردم. I found the keys which I lost yesterday. اون کلیدهایی رو که دیروز گم کردم پیدا کردم. خب بچه ها خب that برای هر دوتاش میاد. بریم سراغ توضیحاتش. عبارتهای موصولی به عبارتهای گفته میشوند که توسط ضمایر موصولی به هم مرتبط میشوند و معنای دو جمله را به یکدیگر مرتبط میکنند. اصولا از این جمله ها در پاراگراف ها بسیار ملازم میشوند. مثلا خیلی هاش دیگه هست. ضمایر موصولی. ضمایر موصولی بچه ها. who چه کسی برای انسان. علی is a student who lives in قربه. علی دانش آموزی که در قربه زندگی میکنه که شهر ما هم هست. whom چه کسی برای انسان مفعولی. علی is a student whom you met yesterday. علی دانش آموزی که دیروز دیدی. which چه چیزی برای غیر انسان. Lion is an animal which is recorded as an endangered animal. میگه شیر یه حیوانیه که به عنوان حیوان تحت خطر نامیده میشه. that یعنی که هر دو هم انسان و غیر انسان برای همش به کار میاد. علی is a student that lives in قربه. علی دانش آموزی که در قربه زندگی میکنه. خب اجازه بدید من این چینش این چیزو عوض کنم بیارمش اینوری کلن. who how whose what when اینا هم هستن. خب دیگه چه چیزایی دیگه. why where خب چگونه. Ali explained how he passed
his lessons. علی توضیح داد که چگونه درساش رو پاس کرده. whose مال چه کسی؟ it will be considered whose this phone is. بالاخره مشخص میشه این گوشی مال کیه. چه چیزی؟ علی احمد ای بابا احمد is ashamed خجالت زده است about for what he has done. چه زمانی؟ چه موقعی؟ چه وقتی؟ محمد knows when to finish his tasks. محمد میدونه که چه وقت کارش رو تموم کنه. why چرا و به چه دلیلی؟ چه جایی؟ کجا؟ Ali knows why the teacher is late. علی میدونه که چرا معلمش دیر کرده. کرمان is a city where you can find many placeable many monuments. Is that right? monuments. Okay. یک کران یه شهریه که شما میتونید استفاده پیدا بکنید چند تا جای مختلف رو. خب اینا رو من توضیح دادم. بچه عبارت‌های موصولی رو حتما به طرزی که اینجا توضیح داده شده پیاده بکنید. خیلی دقیق و جدی بگیرید که در امتحان حتما ازشون سوال خواهد اومد. اوکی بریم سراغ جزوه درس اصلی. خب این تا اینجا. Read the following paragraph and fill in the blanks with who or which. یه پاراگراف پایین رو بخونید و با who و which پرش کنید. Mrs. Sanders is a doctor. خب آقای ساندرز یه دکتره. خب دکتر انسان چی میاد؟ who lives in a city که در یک شهر زندگی میکنه. He works in a village در یک روستا زندگی میکنه. خب روستا غیر انسانه. which میاریم. is near the city که نزدیک شهر. Each morning هر روز صبح he goes to the village میره به روستا and comes back home in the evening و شب هم برمیگرده. Mrs. Sanders usually catches the morning train. آقای ساندرز معمولا قطار میگیره قطار صبح رو میگیره. خب قطار چیه؟ غیر انسانه. Which enters the station at 7:30 که وارد ایستگاه میشه در ساعت 7:30. The train خب قطار چیه؟ غیر انسانه دیگه. Which he catches is not very crowded. قطاری که اون میگیره انقدر شلوغ نیست. There are some teachers and workers who also work in the village. میگه همون معلم ها و کارگرایی هستن که هم مثل اون در روستا کار میکنن. Who also work in the village که در روستا کار میکنن. Mrs. Sanders knows some of them. آقای ساندرز تعدادی از اونها رو میشناسه. They sometimes talk about interesting things. چیزا جالبی صحبت میکنن like weather مثل آب و هوا and sports. He often reads on the train.
اغلب اوقات توی قطار میخونه، مطالعه میکنه. He reads books or newspapers which he borrows from the stand in the station. He reads books and newspapers. میخونه، کتاب میخونه یا مجله میخونه، روزنامه‌هایی رو میخونه که از صندوق یا از اون کیوسک داخل ایستگاه گرفته. استند، اونایی که مثلا دست فروشا، کیوسکا، in the station، در ایستگاه. Although his travel to the village takes around 45 minutes. میگه اگرچه سفرش به روستا حدود 45 دقیقه طول میکشه. He enjoys every minute of it. هر دقیقه‌شو لذت میبره. He is the type of guy who likes to spend his time wisely. از اون نوع بچه‌هایی که، از اون آدمایی که دوست داره که از زمانش عاقلانه استفاده کنه. Complete the following sentences, then compare them with your friend. جملات زیر رو کامل کنید و سپس با دوستتون تکمیلش کنید، مقایسش کنید. رودکی who lived in the 4th century is a famous Persian poet. رودکی که در قرن 4 میزیست یه دانشمند، یه شاعر فارسی خیلی مشهوره. Ostrich is a bird. Ostrich، شترمرغ، is a bird، یه پرنده‌ای که which runs very fast، یه پرنده‌ای که خیلی سریع میدوه. Our teacher English is a man who plays football. یه مردی که فوتبال بازی میکنه. The notebook which I use is suitable for writing. دفترچه یادداشتی که من استفاده میکنم خیلی مناسبه برای یادداشت برداری. See also، همچنین ببینید. Read the following examples. مسائل های پایین رو بخونید. بچه‌ها این جملات شرطی نوع دومه. خب من شرطی ها رو توضیح میدم. بچه‌ها یه بار دیگه اجازه بدید من وارد گرامرم بشم. جملات شرطی همانطور که از اسم آنها پیداست بر اثر یک شرط اتفاق می‌افتند. جملات شرطی همیشه شامل دو بخش اصلی میباشند. یک جمله شرط، دو جمله نتیجه. مثال، اگر تو همین الان درس بخوانی در آینده موفق میشوی. انواع جملات شرطی. خب ما شرطی نوع دوم رو داریم توضیح میدیم. بچه‌ها اگر شرطی های قبلی رو نتونستید پیدا بکنید، تو این دوره های زبان انگلیسی کنکور اینجا همش توضیح داده شده. میتونید برید اونجا فایل ها رو دانلود بکنید که بتونید جملات شرطی رو در ازش استفاده بکنید. من زیر شاخه هر فایل اصلی رو براتون میذارم که بتونید ازش استفاده بکنید. شرطی زمان اول، اتفاقی که در حال حاضر رخ میدهد و نتیجه آن در آینده مشخص می شود. از آنجایی که احتمال و امکان تغییر در نتیجه حال حاضر امکان پذیر است، پس می توانیم تا دیر نشده نتیجه را تغییر دهیم. مثال، اگر تو درس بخوانی موفق خواهی شد اگر درس بخوانی مثلا. شرطی نوع دوم، گذشته، اتفاقی که در گذشته رخ داده و نتیجه آن به طور کامل حاصل شده است، اما اگر فاصله چندانی با ما ندارد میتوان نتیجه گذشته را تغییر داد. نکته، در زبان انگلیسی برای بیان نتیجه گذشته از would استفاده میکنیم و میتوانیم از گذشته های افعال مدال استفاده کنیم. شرطی نوع سوم هم بچه‌ها میگه ماضی بعید، اتفاقی که به طور کامل در گذشته رخ داده و نتیجه آن به طور کامل حاصل شده است. به هیچ وجه امکان تغییر در نتیجه حاصل شده وجود ندارد. شرطی که الان تو این درس می‌خوایم شرطی نوع دوم هستش بچه‌ها. شرطی ها در زبان انگلیسی. نکته، در جملات شرطی بعد از I, they, he, she باید از were استفاده کنیم. دقت، در جملات شرطی همیشه جمله شرط با if شروع می شود، چون همیشه
میدونی چرا where استفاده میکنیم؟ میگه اگه جای اونها بودم، جای اون I, they, he و she، میگه اگه جای اونها بودیم، میگه اگر اونها اونجوری بودن. اوکی؟ در جملات شرطی فاعل و مفعول جملات نتیجه و شرط باید با هم برابر باشند. یعنی مثلا فاعل و مفعول جملات شرط و نتیجه باید با هم برابر باشند. یعنی شما در مورد یک نفر صحبت میکنید، در مورد مفعولش صحبت نکن. در مورد مفعول صحبت میکنید، در مورد فاعل صحبت نکن. در مورد همون خود مفعول صحبت کن. مثلا اگر مجهول، اگر معلوم. اوکی؟ شرطی زمان اول. خب شرطی زمان دوم گذشته، اتفاقی که در گذشته رخ داده است و نتیجه آن به طور کامل حاصل شده، اما اگر فاصله چندانی با من ندارد میتواند نتیجه آن را تغییر داد. نکته: در زبان انگلیسی برای بیان نتیجه گذشته از would استفاده میکنیم، از could، should و might هم میتونیم استفاده کنیم. اگر علی درس میخواند در امتحان موفق میشد. خب فرمولش چیه؟ if به علاوه فاعل. خب if علی. simple past گذشته ساده. بقیه جمله که rest of sentence و یه ویرگول subject. فاعله دانش آموزان عزیز، همراهان گرامی، فاعله بعدش هم باید فاعل بیاد. معلومه بعدش هم باید معلوم باشه. he would pass the exam. احسنتم. اگر علی درس میخواند به صورت سخت مطالعه میکرد، he would pass the exam. امتحان رو قبول میشد. حالا 10 تا مثال آوردم. خب if she cooked the dinner she would have a rest. اگر شام رو میپخت میتونست یه استراحتی بکنه. if he washed his car he could take a rest. اگر ماشینش رو میشست میتونست یه استراحتی بکنه. if Ali finished his work اگه علی کارش رو تموم میکرد his father would be happy. پدرش شاد میشد. if you worked hard اگر تو کار میکردی you would get more money. تو پول زیادی دریافت میکردی. if you exercised well اگر خوب ورزش میکردی you would get into shape. you would get into shape بدنت فرم میگرفت. if you exercised well you would get thin. اگر خوب تمرین میکردی لاغر میشدی. I would change this house if I were you. این خونه رو عوض میکردم اگر جای تو بودم. If she were you, she would have a better chance of success. اگر او جای تو بود شانس بهتری برای موفقیت داشت. If you watched TV, you would fail the exam. اگر تلویزیون تماشا میکردی امتحان رو میافتادی. خب اجازه بدید من وارد کتاب بشم. If the old man had his glasses اگر پیرمرد ساعتش رو داشت، اون عینکش رو داشت، he could read the paper میتونست اون متن رو بخونه. They would be healthier اونا سالمتر میشدن. خب حالا این ور جمله شرط با نتیجه جابجا کرده. خب جای نگرانی نیست. They would be healthier اونا سالمتر میشدن if they lived in a village اگر اونا در یک روستا زندگی میکردن. If it got warmer اگر گرمتر بشه they would travel to the north اونا سفر میکنن به شمال. John could fix the car if he were home. جان میتونست ماشین رو تعمیر کنه اگر خونه بود. If my mother were here I would ask her for help. اگر مادرم اینجا بود ازش درخواست کمک میکردم. I would buy a house if I were you. اگر جای تو بودم یه خونه میخریدم. خب بچه ها قسمت اینجا لسنینگمون هم تموم شد. ما میریم سراغ conversation. خب میگه اینجا که مهم نیست listening and speaking. خب talking about imaginary situations. بچه ها این قسمت رو خودتون کار بکنید و سر کلاس تمرین بکنید. خب listen to the following conversations and answer the questions. به مکالمات پایین گوش بدید و به سوالات پاسخ بدید. خب من مکالمه رو فایلش رو براتون میذارم. فایل مکالمه قشنگ گوش بدید که بفهمید چی به چی. باشه عزیزان، من صدای خودم رو قطع میکنم و صدای کتاب گویا رو میذارم.
Listening and speaking. Oh, look! It's raining so heavily. What would you do if it weren't raining? If it were sunny, I would go to the park. I am really bored. We can play one of our thinking games instead. We could play Smart Kid if Sina were home. This one is also fun. Let's try it. Conversation 1. This weekend is my birthday. I have invited everyone but Mina. Why not? If I were you, I would certainly invite her. As far as I know, you were close friends at school. Yes, but she has moved to another neighborhood. If I had her address, I would invite her. What a pity. If I knew that sooner, I could help you. How? I could check it with my sister. She's her mother's friend. Can you call her now? Unfortunately, she is not available till next Wednesday. Sorry. Conversation 2. Are you okay? I'm thinking about something. What's wrong? I have saved some money to buy a new mobile phone, but one of my friends is in trouble and needs some money. What would you do if you were in my shoes? What is his problem? I could tell you about it if it weren't a secret, but it's an emergency. Okay. If I were you, I would give him the money. A friend in need is a friend indeed. خب دوستان، ما مکالمه رو شنیدیم. اینجا گفته شد که بله Where does Mina live؟ اگه گوش داده باشید گفت که مینا has moved. میگه مینا کجاست؟ میگه گفت به یه محل دیگه. مینا has moved to a new neighborhood, to another neighborhood. To another neighborhood. Why Zohre hasn't invited Mina yet? چرا مینا رو دعوت نکرد؟ Because Mina is far away from her. Is far away from her house. Pair up with your friends and ask your friends about the things they want to do today. میگه با دوستاتون هم گروه بشید و ازشون بپرسید که میخوان امروز چیکار انجام بدن. But they cannot. اما اون کاری که نمیتونن انجام بدن. You may use the clues in the box. ممکنه از جملات پایین استفاده کنید. بچه‌ها جملات رو کامل کنید. میتونید ارسالش کنید از طریق فرم تماس با ما در سایتمون. میتونید ارسالش بکنید و واسه من. What did Bijan want to buy? Bijan or Bijan, better to say, wanted to buy a new smartphone. Why didn't Bijan tell Mehran about the problem? چرا بیژن در مورد مشکل با مهران صحبت نکرد؟ Because he wanted to keep it in secret. Because he wanted to keep it secret. Pair up and ask your friends about what they would do if they were you. You may ask the clues in the box. You may use the clues in the box. ممکنه از سرنخ‌های پایین استفاده کنید. Okay? Study harder. سخت‌تر مطالعه کردن.
do daily exercise, be more careful, learn French. سخت‌تر مطالعه کردن، تمرینات روزه انجام دادن، ورزش روزانه. be more careful، دقت بیشتری کردن. learn French، یادگیری زبان فرانسه. خب writing. paragraph is a group of sentence about one idea. paragraph آقا در مورد یک ایده است، یک سری جملات در مورد یک ایده. a paragraph can give us information. یه پاراگراف میتونه به ما اطلاعات بده. tell us an opinion، به ما یک نظر بده. explain something to us، یه چیزی رو به ما توضیح بده. or tell us a story، یا به ما یه داستان کوتاه بگه. every sentence in a paragraph is about the same idea. هر جمله در یه پاراگراف در مورد همون ایده است. when you want to write about a new idea, begin a new paragraph. وقتی که میخواید در مورد یک ایده جدید بنویسید، یه پاراگراف جدید رو شروع کنید. paragraph فرمت پاراگراف. paragraphs have a special shape. پاراگراف ها شکل مخصوصی دارن. in each paragraph the sentences are grouped together. در هر پاراگراف جملات با طرز همدیگر جملات با همدیگر ترکیب شدن. are grouped together. They come out one after another. یکی پس از دیگری خوانده میشن. Remember that the sentences in paragraph start with a capital letter and end with a period. Question mark on an exclamation point. به یاد داشته باشید که جملات در هر پاراگراف با حروف بزرگ شروع میشن و حتما آخرشون یه نقطه علامت تعجب یا یه دونه علامت سوال هست. topic sentence و اینا رو خب خیلی خوبه. Okay. Look at the examples below. Choose the one which has the right shape for a paragraph. خب میگه به مثال های پایین نگاه کنید. اون پاراگرافی رو که شکل مناسب تری داره نسبت به بقیه اون رو انتخاب کنید. Oceans and lakes. اقیانوس ها و دریاچه ها. Oceans and lake have much in common, but they are also quite different. میگه دریاچه ها و اقیانوس ها چیزهای مشترکی با هم دیگه زیاد دارن. But they are also different, quite different. اما با هم فرق میکنن. کاملا با هم فرق میکنن. Both are bodies of water. بدن هر دوشون آبه. But oceans are very large bodies of salt water, while lakes are much smaller bodies of fresh water. میگه اما اقیانوس ها بدنه آب نمک زیادی دارند در حالی که دریاچه ها آب ترتمیز و تمیز کمتری دارند. Lakes are usually surrounded by land. اطراف دریاچه ها معمولا زمین هست. While oceans are surrounded continents. در حالی که دور و بر اقیانوس ها قاره هست. یعنی اقیانوس ها خیلی بزرگن که دور و برش قاره است. Both have plants and animals living in them. هر دوتاشون گیاه و حیوان دارن که درونشون زندگی میکنن. The ocean is home to the largest animals on the planet. اقیانوس خانه هزاران حیوان روی بزرگترین حیوانات در زمینه. Whereas lakes support much smaller forms of life. در حالی که دریاچه ها کوچکترین مثلا smallest forms of life اعضای کوچکتری دارن. خب بچه‌ها این اصلا جملات مرتبه باید مرتب باشه توی پاراگراف. پس این گزینه دوم مرتب تره تا گزینه سوم اول تیکه تیکش کرده. خب تو topic sentence جمله اصلی بچه‌ها جمله اصلی خیلی تو پاراگراف مهمه. ایده اصلی رو در مورد جمله ارائه میده. ببینید وقتی که شما میخواید راجع به یه پاراگراف صحبت بکنید یه ایده صحبت بکنید topic sentence تو خیلی مهمه. The most important sentence in a paragraph is a topic sentence. مهمترین جمله در یه پاراگراف اون جمله تاپیکشه. It is called a topic sentence. یعنی جمله عنوان. Because it tells the readers what they are going to read about. چون به خواننده ها میگه که قراره چی بخونن. A topic sentence has two parts. یه topic sentence دو تیکه داره. A topic, a controlling idea. یه تاپیک یه ایده کنترل کننده. What the paragraph is about, what the writer is going to focus on it in the paragraph. For example, topic sentence 1. جمله اولا مثلا میگه یه موضوع topic یعنی یه موضوع controlling idea و اون ایده کنترل کنندش. topic یعنی یه اون چیزی که اون پاراگراف در موردشه. controlling idea ایده کنترل کننده اینه که اون
نویسنده چی میخواد راجع به این پاراگراف بنویسه. مثلا شما داری راجع به ماشین مینویسی، راجع به چه ماشینی میخوای بنویسی؟ راجع به کدوم رنگ ماشین، کدوم مدل ماشین؟ مثلا نوع اولش My sister and I respect our parents all the time. من و خواهرم همیشه به پدر و مادرمون احترام میذاریم. خب شما و خواهرتون در مورد خواهرش نوشته، خب میشه تاپیکش. Respect our parents all the time. به پدر مادرمون همیشه احترام میذاریم. خب کنترلینگ آیدی ایدی کنترل کنندشه دیگه. آفرین. Cheetah. A cheetah is a wild animal from the cat family. میگه چیتا یه حیوان وحشی از خانواده گربه‌سنانه. خب a cheetah میشه موضوعمون. A wild animal from the cat family، حیوان وحشی از خانواده گربه‌سنان، میشه کنترلینگ آیدیا، ایده کنترل کننده. میگه نگاه کنید به جملات تاپیک سنتنس، جملات عنوانتون یا جملات ایده جمله اصلیتون از پاراگراف هایی که شما در ویژن 2 درس کتاب 11 خوندید پیدا کنید. Find the topic and the controlling idea. Topic و controlling idea رو پیدا کنید دیگه. Language is a system of communication. خب language is a system of communication. زبان وسیله ارتباطه. زبان وسیله ارتباطه. زبان وسیله ارتباطه. زبان topic. خب کنترلینگ آیدیاش میشه is a system of communication. سیستم ارتباطات. About 50% of the world's languages have، میگه حدود 50% از زبانهای جهان have fewer than 5,000 speakers. سخنران کمتر از 50,000 تا سخنران داره. Bad habits and addiction، عادتهای بد و اعتیاد میتونه برای سلامتی مضر باشه. Can be harmful to health. Art is what people create with imagination and skill. هنر اون چیزی که مردم ایجاد میکنن با مهارت و تصوراتشون، خیالشون. Handicrafts، صنایع دستی are good examples of the art and culture of a country. مثالهای خوبی از هنر و فرهنگ یک کشور است. صنایع دستی. Hints. Hint یعنی تقلب، نکته تقلب، نکته ویژه. Topic sentence is usually the first or sometimes the last sentence, but it can be any sentence in the paragraph. خب میگه topic sentence معمولا جمله اول یا جمله آخر جمله، بیشتر اوقات جمله است دیگه. خودشون میدونن چون اول باید introduction رو بدن، تو topic sentence رو بگن، ولی معمولا هی اول جمله رو میده و بعضی موقع میافته آخر جمله که خیلی کمه که بیفته آخر جمله. معمولا هم وسط جمله های پاراگراف اصلا نمیان. وسط جمله اصلا وسط جمله به چه دردی میخوره؟ نمیان. Read the following paragraphs. پاراگراف های پایین رو بخونید. 4 تا پاراگراف داده، پاراگراف های خیلی خوب. And underline the controlling idea. و ایده کنترل کنندهشون رو زیرش خط بکشید. Ants، خب در مورد مورچه هست. Are found everywhere in the world. هر جای جهان پیدا میشن. They make their home and in buildings. خونه هاشون رو میسازند. در ساختمان ها، در باغ ها و غیره. They live in ant hills. تو خونه مورچه‌ای زندگی میکنن. تپه های مورچه‌ای زندگی میکنن. دیدید که دیگه تپه های مورچه‌ای رو حتما. Ants are very hard-working insects. حشرات سخت کوشی هستند. Hard-working یعنی سخت کوش. خود میگم hard-working یعنی سخت کوش. حشرات. حشرات سخت کوشی هستند. Throughout the summers، در طول تابستان ها they collect food for the winter season. برای فصل زمستان غذا جمع آوری میکنند. Whenever they find a sweet on the floor، وقتی که یک شیرینی رو زمین بیفته، they stick to the sweet and carry it to their home. به اون شیرینی میچسبن و میبرنش داخل خونشون. Thus in this way they clean the floor. سپس با استفاده از این روش اونها زمین رو تمیز میکنند. Ants are generally red and black in color. Ants، مورچه ها عموما یا قرمزن یا سیاه.
یا رنگشون قرمزه یا سیاه. They have 2 eyes and 6 legs. 2 تا چشم و 6 تا پا دارن. They are social insects. حشرات اجتماعی هستند. The stars are tiny points of light in the space. میگه ستاره ها نقاط خیلی کوچک نور در فضا هستند. On a clear night we can see around 2000 to 3000 stars without using a telescope. میگه توی یک شب کامل میتونیم حدود 2000 الی 3000 ستاره رو بدون استفاده از تلسکوپ ببینیم. Stars look tiny in the sky because they are far away from the earth. ستاره ها در آسمون خیلی کوچیک به نظر میرسن. چرا؟ چون خیلی فاصلهشون از زمین زیاده. In ancient times the sky watchers found patterns of the stars in the sky. میگه در زمانهای گذشته the sky watchers منجمین یا کسانی که آسمان رو نگاه میکردن الگوهایی از ستاره ها در آسمان پیدا میکنن. patterns یعنی الگوها. An online dictionary خب اونم در مورد an online dictionary online. خب در مورد دیکشنری آنلاین صحبت می‌کنه. is one that is available on the internet or world wide web and is accessed through a web browser or using a computer or a mobile device primarily by typing a term into the search box on a site. یه دیکشنری آنلاین یه دیکشنری که موجود روی اینترنت یا فضای گسترده وب and is accessed through a web browser using a computer or mobile device و توسط وب براوزر توسط یه دونه مرورگر وب using a computer or mobile device که با استفاده از مرورگر وب یا کامپیوتر میشه ازش استفاده کرد. primarily که اصولاً by typing a term که اصولاً typing a term into a search bar on the site. مثلا قسمت سرچ بارش می‌نویسی و کلمه رو میاره. online dictionaries offer immediate آنلاین دیکشنری های آنلاین offer immediate ارائه میدند سریع فوری direct access through large databases to words experience meanings plus a host of information including its spelling pronunciation and origin. میگه دیکشنری های آنلاین اغلب ارائه میدند خیلی سریع دسترسی خیلی سریع به دیتابیس های بزرگی از مثلا کلمات و واژگان و معناهاشون رو plus a host of information و میزبان اطلاعاتی هستند خیلی زیاد including its spellings مثل تلفظش pronunciation and origin تلفظش و ریشه واژه. A hearing device is available for some people suffering from hearing loss. میگه سمک شنوایی موجوده برای کسانی که اغلب از رنج میبرن از آسیب گوش. This device uses a magnet. این دستگاه استفاده میکنه از یه آهنربا. Like other aids مثل سایر وسایل کمکی it covers sounds into vibrations and transmits them directly to the magnet. مثل دیگر وسایل کمکی صداها رو تبدیل میکنه به لرزش و اونا رو انتقال میده مستقیما داخل آهنربا. And then to the inner ear و سپس به گوش داخلی producing a clearer sound که یک صدای واضح‌تری رو درست میکنه. This device helps those with a hearing loss caused by infection or other problems in the middle ear. میگه این دستگاه کمک میکنه به اون کسایی که ضعف شنوایی دارن که معمولا توسط یک آلودگی یا سایر مشکلات دیگه ایجاد شده. اینا رو بچه‌ها میگه یه جمله تاپیک سنتنس برای اینا درست کن. خب winter sports میگه با در مورد ورزش winter sports are ski, hockey and other sports. Writing a book is a difficult task to be done. نوشتن یک کتاب سخته. Amazon forests
are the hosts of wild animals. Smoking is harmful to your body. Firefighters are working hard to kill the fire. Avicenna is the famous Iranian scientist in the world. Iran is the top country in producing the clean energy. Persian Gulf is the most strategic Gulf in the Middle East. خب بچه ممنونم که تا این لحظه همراه من بودید. من این رو براتون توضیح دادم، کاملا امیدوارم که متوجه شده باشید. بریم قسمت what you learned هم حل بکنیم. اجازه بدید من فایلم رو سیو بگیرم. چالم سیوش خیلی سخته. خب سیو شو. اوکی. What you learned، چیزی که شما یاد گرفتید. خب listen to the first part of the report. What would you do if you had a time machine now؟ اگر میخواستید که اگر ماشین زمان داشتید چیکار میکردید؟ مثلا میگه I would go back to the earlier times if I had a time machine. ببینید بچه ها شرطی نوع دوم دیگه میگه حالا بهتره که جای شرط رو با خود فعل اصلی عوض کنم که جمله قاطی نشه. If I had a time machine، اگر یک ماشین زمان داشتم برمیگشتم به اوقات تازه، مثلا به زمانهای قدیم. Would you live in a jungle if you were allowed to؟ No. If I were allowed، اگر به من اجازه داده میشد در جنگل زندگی نمیکردم. I would not live in a jungle. Okay. Now read the rest. این جملات رو بخونید و روی کلمات حالا عبارت‌های شرطی خط بکشید که روی عبارت‌های شرطی هم میتونید خط بکشید بچه. ممنونم که تا این لحظه درس دوم رو با من همراه بودید. امیدوارم که در تمام مراحل زندگیتون شاد و موفق و پیروز باشید. من جلسه بعدی رو هم حتما ضبط میکنم و براتون میفرستم. امیدوارم که بتونید ازش به درستی استفاده بکنید و درساتون رو خوب یاد بگیرید. تا جلسه بعدی شما رو به خدای منان و بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.